سلام و درود به عزیزای دل، به کانال شفاگر درون خوش آمدید. من کانگسارانگ هستم، راهنمای شما در راه رسیدن به شناخت خود برترتون. خوش آمدی به 27مین روز از چالش شکرگزاری 28 روزه. خیلی خوشحالم که قراره کنار هم 28 روز کامل به خاطر تمامی نعمت‌های شگفت‌انگیز آشکار یا پنهان زندگیمون شکرگزار باشیم. شفاگر درون هر روز به مدت 28 روز ساعت 11 شب یک ویدیو با توضیحات و تمارین شکرگزاری مخصوص آن روز در کانال قرار میدم و تا اگر عضو این چالش هستی باید ویدیو رو کامل نگاه کنی و تمرین‌های مربوط به اون روز رو کامل انجام بدی. هر سوالی هم داشتی میتونی تو کامنت از من بپرسی و من کامل پاسخ سوالت رو میدم. عزیز دل، برای شروع این چالش تو نیاز به یک دفتر مخصوص شکرگزاری داری که باید در داخل اون دو موضوع مهم رو ثبت کنی. اولی ثبت نکات مهم ویدیو، دومی ثبت تمرین‌های روزانه چالش شکرگزاری. این چالش نقش بزرگی در تحول زندگی و خودتو ایجاد خواهد کرد. فقط کافیه همه تمریناشو با دقت و کامل انجام بدی و معجزه‌اش رو ببینی. پس شروع می‌کنیم. موفق باشی شفاگر درون. روز 27، آینه شگفت‌انگیز. شما می توانید بقیه عمرتان را در شرایطی بگذرانید که برای دیگرگونی دنیای اطرافتان تلاش داشته باشید و آن را به همان شکلی که دوست دارید تغییر دهید. مشکلات را یکی پس از دیگری پی بگیرید و آنها را سامان ببخشید. از افراد یا شرایط شکایت کنید و هیچگاه در زندگیتان به موفقیت نرسید و آرزوهاتان برآورده نشود. ولی وقتی قدرشناسی را سرمشق زندگی خود قرار می دهید، همه چیز در زندگیتان به صورت شگفت‌انگیزی تغییر می کند. دنیای شما به صورت فوق‌العاده‌ای دیگرگون خواهد شد، چرا که شما تغییر کرده اید و چیزی هم که جذب می کنید عوض می شود. در واژه‌های الهام بخش گاندی و در شعرهای ترانه‌های مایکل جکسون به ما الهام می شود که بخش مردی در آینه که صدها میلیون نفر را تحت تاثیر قرار داد، یکی از پیام‌های قدرتمند در تمام دوران دریافت می‌شد. کسی را که در آینه است عوض کنید و دنیای شما عوض می‌شود. اگر تاکنون 26 تمرین را دنبال کرده اید، شما تغییر یافته اید، ولی با این حال گاهی اوقات کشف تغییرات در خودتان سخت است. لابد پیش از رفتن جلوی آینه این تغییرات را در شادیتان احساس کرده اید یا بهبود شرایط زندگیتان و یا دیگرگون شدن دنیای اطرافتان را دیده اید. شما تاکنون نیروی قدرشناسی را برای خانواده یا دوستان، کار، پول، سلامتی، آرزوها یا افرادی که روزانه در کنارشان قرار می‌گیرید به کار گرفته اید. ولی کسی که بیش از هر شخص دیگری به قدرشناسی شما نیاز دارد، خودتان هستید. وقتی برای انسانی که در آینه مقابلتان است شکرگزاری می‌کنید، احساس قدرناشناسی، ناخشنودی یا اینکه من به اندازه کافی خوب نیستم به تمامی از بین می‌رود و با اینها هر گونه نارضایتی، ناخشنودی و شرایط ناامید کننده به صورت شگفت‌آوری از زندگی شما رخت برمی‌بندد. داشتن احساس بد درباره خودتان سبب بروز بزرگترین مشکل در زندگیتان می شود، چرا که از احساس شما راجع به هر چیز یا هر کس دیگر قوی تر است. هر کجا که می روید یا هر کاری که می کنید، این احساس منفی را در تمام لحظه ها به همراه دارید و این احساسات بر هر آنچه که لمس می کنید تأثیر می گذارد. آنها به مانند یک آهنربا عمل می کنند که باعث جذب نارضایتی، ناخوشنودی و ناامیدی بیشتر در هر کاری می شود که به آن دست می زنید. وقتی از آنچه که هستید شادمان باشید، شرایطی را به دست می آورید که نسبت به خودتان احساس بهتری داشته باشید. شما باید نسبت به خودتان سرشار از احساسات مثبت باشید تا از این نوع احساسات سرشارتر شوید. قدرشناسی نسبت به آنچه که هستید شما را از احساسات سرشار می کند. هر کس برای آنچه که هست قدرشناس باشد، بیشتر و در حد فراوانی به او ارزانی می شود. کسی که برای آنچه که هست شاکر نباشد، حتی هر آنچه که دارد از او باز ستانیده خواهد شد. برای تمرین آینه شگفت‌انگیز همین الان به جلوی آینه بروید. به کسی که در آینه می‌بینید چشم در چشم نگاه کنید. با صدای بلند و از صمیم قلب به او بگویید سپاسگزارم. این را بیش از هر زمان دیگری احساس کنید. برای آن چیزی که هستید بگویید سپاسگزارم. این تشکر را دست کم با همان احساسی انجام دهید که در سایر موارد و برای دیگران انجام دادید. از خودتان همان گونه که هستید قدرشناس باشید.
تمرین آینه را با تشکر کردن برای فرد زیبایی که در آینه می‌بینید ادامه دهید و هر بار که چشمتان در آینه به خودتان میافتد از خودتان متشکر باشید. اگر در شرایطی نیستید که سپاسگزارم را بلند بگویید، اشکالی ندارد که آن را در ذهنتان بگویید. اگر به راستی شجاع هستید، می توانید در آینه شگفت‌انگیز بنگرید و 3 چیزی را بگویید که درباره آن از خودتان متشکرید. اگر در آینده به هر دلیل با خودتان مهربان نبودید، در خواهید یافت که باید نسبت به کسی که بیش از همه لیاقت قدرشناسی را دارد بهای بیشتری بدهید و او کسی نیست جز همان کسی که در آینه می‌بینید، یعنی خودتان. وقتی قدرشناس باشید، هنگام مرتکب شدن اشتباه خود را سرزنش نمی کنید و وقتی به اندازه کافی کامل نباشید از خود انتقاد نمی کنید. وقتی برای آنچه که هستید قدرشناس باشید شاد خواهید بود و جذب کننده انسانهای شاد، موقعیتهای شاد و دارای شرایط فوق‌العاده خواهید بود که اینها را در هر زمان و در هر مکانی که بروید شما را احاطه خواهد کرد. وقتی قدرشناسی را در آن شخصی که در آینه است می بینید، تمام دنیای شما تغییر می کند. تمرین روز 27. آینه شگفت‌انگیز. 1. موهبت‌های خود را بشمارید. لیستی از 10 موهبتتان تهیه کنید و بنویسید که چرا احساس می‌کنید که برای آنها سپاسگزارید. لیست خود را از نو بخوانید و در پایان هر مورد 3 بار کلمه سپاسگزارم را بگویید و تا آنجا که می‌توانید برای موهبت‌هایی که دارید قدرشناس باشید. 2. هر زمان که در آینه به خودتان نگاه می‌کنید بگویید سپاسگزارم و آن را عمیق‌تر از هر زمان دیگری بر زبان بیاورید. 3. اگر به راستی شجاع هستید، هنگام نگاه کردن به آینه 3 خصوصیتی را که به دلیل آن از خود متشکرید نیز بگویید. 4. پیش از آن که بخوابید، افکارتان را متمرکز کنید و کلمه سپاسگزارم را برای بهترین اتفاقی که در آن روز برای شما رخ داده بر زبان بیاورید. شفاگر درون عزیز، مرسی که امروز هم همراه هم بودید. حتما تمرین روز 27 رو با دقت و شوق انجام بده. فردا ساعت 11 شب منتظرت هستم. عزیز دلم، خیلی خوشحال میشم که ویدیوم رو لایک کنی و به کانال ما ملحق بشی و زنگوله رو فعال کنی که هر وقت در کانال محتوای جدیدی رو قرار دادم آگاه بشی و از آموزه ها استفاده کنی. و حتما این چالش شکرگزاری رو با دوستان و عزیزانت به اشتراک بذار و ازشون بخواه که اونها هم در این دوره شکرگزاری شرکت کنن. عاشقانه دوستت دارم. عشق و نور به وجود تک تکتون. خدا نگهدارتون.